مستقیم منحرف نسازد. خب پس درباره تقلید صحبتش رو بکنیم که تقلید یعنی چی؟ معنی لغوی تقلید اگر نظر گیریم، تقلید به معنی پیروی می‌آید. پیروی کردن از کسی یک چیزی و نیز به معنی نسب کردن می‌آید. تقلید کردن یک کسی را در یک وظیفه مثلا نسب کردن با همین معنی است. اما نزدیک معنی اصطلاحی آن لازم است که علمای اصول تقلید را چنین شرح توضیح می‌دهند: هو قبول قول بلا حجه، یعنی تقلید قبول کردن قول است بلا حجت، به طلب حجت و دلیل. همین تقلید میگوید. وقتی که سخن کسی را به طلب حجت که تو دلیل داری، حجت داری، قبول میکنی و موافق آن عمل میکنی، این میشود تقلید. احکام شرعی بر دو حصه تقسیم میشه. حکم‌های شرعی، عبادات ما، معاملات ما، مناکفات ما بر دو حصه تقسیم میشه. یک حصه از ایشان باید بدون تقلید انجام گیرد از جانب هر حضرت. او تقلید درست نیست. او چیزایی که ضرورتاً موافق دینی قرار محمد صلی الله علیه و سلم در یک مسلمان آن رو بدارد، تقلید کردن با او هیچ گونه منفعت هم ندارد. مثلا دانستن آن که 5 نماز از جانب پروردگار متعال بر ذمه ما فرض گردانده شده است، یا روزه ماه شریف رمضان، یا زکات مال، یا طواف خانه خدا کردن از برای شخصایی که قوت استطاعت دارند، اینها امرهای خداوند ماست، از برای هر یک مسلمان دانستنش فرض است. در این مسئله بر کسی تقلید جایز نیست. مثلا کسی حقوق ندارد بیاد که برای آن من روزه ماه شریف رمضان بگیرم که فلان امام گرفته بودش، یا فلان ملا ماه شریف رمضان روزه می‌داشت. درست نیست، حرام است در این مسئله تقلید. زیرا همه ما شما بدانید که روزه ماه شریف رمضان از جانب خداوند در ذمه بندگان مسلمانش فرض گردانده شده است. اما بعضی احکامی هستند، بخصوص فروع عبادات، فروع معاملات که محل از میسر نمیشه. در این مسئله تقلید جایز است، بلکه اکثر علمای اسلامی میگن که تقلید واجب میشود در این صورت. مثلا بعضی از احکامی هست از قرآن ثابت میشوند، اما با اشکال، زیرا که لفظ مشترک است، شاید که مجمل بیان شده باشد، یا بعضی تعارضاتی هست که در احادیث واقع میشود. اگر در این مسئله ما تقلید به امام نکنیم، به عالم نکنیم، همه از پشت دلیل حجت گفته و کردیم، تمام کارهای ما نابسامان میماند. طلب کردن نفقه اهل بیت که در ذمه هر یک مرد مسلمان فرض است، دیگر یک چیز میماند. دیگر مال و گاو و مال خوری چهار رو در نظر داریم، همه قطع میشود، نیست نابود میشود. دیگر کسی پشتی زراعت نمیگردد، کسی پشتی تجارت نمیگردد. از این خاطر است که علما در این مسئله سخت ایستادند که در فروعیات تقلید واجب است که گفتند. خب بیایید به دلیل ها نظر کنیم. حضرت خطیب بغدادی، مفسر، محدث، معرخ و فقیه بزرگ اسلامی، واقعا شاید در عالم اسلام مسلمانی واقعی میافت نشود که خطیب بغدادی را نشناسد. بسیار شیخ شناخته و معروف است. بیان می‌سازد: و اما الاحکام الشرعیه فطران، میگوید آگاه باشید که حکم‌های شرعی دو نوع میشوند، یک رنگ یک شکل نیستند. احدهما يعلم ضرورة من دين رسول الله صلى الله عليه وسلم كالصلوات الخمس والزكاة والصوم شهر رمضان والحج. یکی از همون
احکام دوگانه میگوید دانسته میشود ضرورتاً از دین محمد صلی الله علیه و سلم، یعنی همه اون میدونن، همه از اون واقعیت و آگاه هستند. مثل نمازهای پنجگانه، در نماز پنجگانه با کی تکلیف میگیره؟ آیا کسی یاد نشود گوید که من برای نماز پنجگانه را میخوانم که امام اعظم رحمه الله میخوان؟ نه بطور کسی، اما میگن که زیرا خدا امر کرده است، پیغمبر خدا امر کرده است. در این مسئله تکلیف درست نیست با کسی. یا مثل زکات مال دادن، یا مثل روزه ماه شریف رمضان داشتن، یا مثل حج خانه خدا را انجام دادن، و كتحریم الزنا و الربا و شرب الخمر و ما اشبه ذلك، یا مثل حرام دادن زنا که خداوند حرامش حکم کرده است در قرآنش، یا ربا، یا مثل نوشیدن شراب. در اینجا تکلیف به کسی درست نیست. لأن الناس كلهم يشتركون في إدراكه والعلم به. چرا؟ زیرا تمام مسلمانان مشترک هستند در درک کردن فهمیدنش. ببینید ما در عائله مسلمان تولد بشیم، از اما خوبی می‌بینیم که نماز فرض است، روزه فرض است، حج زکات فرض است، از اما خوبی به ما همه تلقین می‌کنند. همه برابر هستند، مشترک هستند، همه میدونند، در ادراک و فهمش برابر هستند. فلا معنی للتقلید فيه. از همین خاطر تقلید کردن در این مسائل هیچ معنی ندارد، یک شیء زیادتی است. از اون بیان میکنند و ضرب آخر لا يعلم الا بدقیق النظر والاستنباط. اما قسم دوم احکام به نظر دقیق، به تفکر دقیق، به آموختن دقیق، به استدلال و حجت فهمیده نمیشود، دانسته نمیشود. كفروع العبادات والمعاملات والمناكحات وغير ذلك من الاحکام. مثلا فروع العبادات، اگر همینجا سوال کنیم که کی بیان میکرد که در داخل نماز چند سنت است، مثلا در 2 رکعت نماز چند سنت است، اکثر کلی را نمیدونم. همینجور است بیان کردش نمیتونه. میگن چرا این کار کرده؟ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. میگه با اون خاطر میکنیم که علما همین کار را میکنن، پیشواها و امامان همین کار را میکنن، از حضرت امام اعظم روایت شده است. ببینید در اینجا تقلید میکنیم. واقعا برای شریعت فهم کردن، درک کردن، خوبه زیاد، انرژی زیاد باید صرف کنیم، مبلغ انگفت باید صرف شود. این یک عالم متبحیر از دنیا بیاید تا اینکه مردم تعلیم دهند و هر کس میسر نمیشود. ببینید امروز عیده جوانای به فراست پیدا شدن، مردم از سوی قرآن و از سوی حدیث دعوت میکنند که از قرآن حکم برد، از قرآن بیچاره چی حکم برد، در صورتی که هنوز قرآن خواندن نمیتواند، یا که اگر ما خواندن آخی تمام آیات قرآنی یک بفاتی یک ترجمان عالی قدر باشد، قلم باشد، از موسیقی زبان عربی آغار باشد. یک شخص فقط با دانستن زبان عربی آیا میدونه که قرآن در کنار گفتن؟ آیات قرآن که همش مطلب نیست، همش مفسر نیست، حتی نص، حتی ظاهر تعبیر کنند از قرآن. چی رسد با آیات مشکل، با آیات مجمل، با آیات متشابه. در زبان عربی لفظایی هستند که مشترکند، چند معنی را ایجاد میکنند. در قرآن لفظایی آمده است که اجمالی آمده است، تفصیل طلب است، اون را اگر تفصیل شنید می از اینجا میفهم. این بسیار امری مهم است. از این خاطر است که این قدر تفصیل ها با قرآن را نوشته‌اند. اما باز میگویم که اون یک خطه از فهم نیست. خب چند مثال براتون بیارم تا اینکه خوب هضم کنید. خداوند متعال در قرآن بزرگ بیان ساخته است: استعیذ بالله والمطلقات یتربصن بانفسهن 3 قروء. میگوید زن مطلقه، زنی که شوهر او را طلاق کرده است، قبل از آن که شوهری دیگر کند باید که 3 قرء عیدت باید. قرء یک کلمه
مشترک است در زبان عربی. اگر شما لغت‌ها را حتی ببینید، خط هم به معنی حیض اومده است، هم به معنی طهر. ببینید اگر فقط تو زباندان باشی کدومش اختیار میکنی؟ حیض اختیار میکنی یا طهر؟ اگر خطا کردی خدا اعتبار وای به حالت حکم برآوردی به خطا، مردم موافق رو عمل کردن بود سیاه میشه. من افتی بغیر علم فقط اسمه علم افتاد. هر کسی بغیر علم فتوا میاد گناهی همون شخصای مرتکب این گناه همش در کلمه میاد. خدا روز قیامت جواب میده. ببینید بعضی علما خط به معنی حیض گرفتند، مثل مذهب ما، مثل حضرت امام اعظم ابو حنیفه. بعضی دیگر به معنی طهرش گرفتند، مثل حضرت امام شافعی. پس باید با لسان زبان عربی که خلاص نمیشه. در این زمان مجبور هستیم که باید تقلید کنیم. در قرآن مثلا الفاظ مجمل زیاد آمده است که تفسیر طلب هستند. حتی همون فرضیت طهارت با آیه 6 سوره مائده ثابت شده است. اگر هم نگاه کنیم خداوند امر میکند و امسکوا برؤوسکم، محو سرهاتون بکشید. اگه چه تعیین کنید؟ آیا منظور خدا تمامی سر است؟ یعنی در تمامی سر بحث کشید؟ آنچنان که حضرت امام مالک گرفته است استیعاب شرط کرده است، یا که منظور در اینجا از لفظ مسح مطلق است که با مجرد همین یک نور محض کشیدن از موهای سر کفایه میکند، آنچنان که امام شافعی قبولش کرده است. یا که لفظ مسح در اینجا مجمل آمده است، تفسیر طلب است و تفسیرش عمل پیغمبر صلی الله علیه و سلم است که مسح علی ناصیبته، در پیشانش پیغمبر صلی الله علیه و سلم مسح کشید. اون کناره که حضرت امام اعظم خاموش کرده است. کدام این رو اختیار بکنید ولی امیدواریم اگر به تقلید راهی درست بیابیم خود قضاوت کنید. لفظهای خفی، آیات خفی در قرآن زیاد هستند که درک کردنش بسیار مشکل است. ببینید در قرآن صراحتاً آمده است در مسئله دزد، والسارقة والسارق فاقطعوا أيديهم. دزد خواه مرد باشد خواه زن قدش قطع کنید، قدش بکنید. اما سارق آنچنانی که احادیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم برمیآید کسی را می‌بیند که مال محافظت شونده را می‌گیرد. یک مالی که صاحب دارد محافظتش می‌کند پنهانی همراه وقتی که می‌گیرد او می‌شود سارق. اگر هر کسی را که مال یک کسی دیگر را می‌گیرد سارق بگوییم، مگر ما را پین کنیم بعضی آدمی از مال شد می‌کنه از زمین بیاویش. مثلا بعضی می‌شود که فرزندای ناخلق از خونه‌ی پدر و مادر خود دزدی می‌کنند. دزدان را مگر خط کنیم برای پدر می‌کنند. اما شدید نیست. مالی که محافظت شود در از خاندانی که تو بی‌اذن و بی اجازت حقوقی دولت نداشته باشی، این تو شرطا دارد. پس حکم ترار چیست؟ ترار فکر من کلمه ترور و تروریست و این لفظ ترور عربی گرفته است. ترار کسی را میگن که اوباشانا باید از رژیم میکنن با شمال کنی بزنه میگیرن روزن و خیلی روزن خیمانی نمیگیرن باشقار زده گرفته است. آیا این در گناه و همون دوست برابر است؟ فقط از شهد میکنن خلاص. از این گذشته حکم نباش چیه؟ نباش کفنداز شخصی مثلا شبانه میرود قبری مردر را میکنن و کفن و ایمان اولاد دیگه همون مردر را دزدی میکنن و اون مردر را کسی محافظت نمیکنن. این خونه مردر را از آن خلق شد از کرده است. حکم این شخص آیا باید از دیگر را خلق شد؟ در این سوال چه جواب میگوید؟ اگر ما تقلید نکنیم در این مسئله قسم به خدا جامعه همه ابله مبرم میشه. بسیار احکامی هست که واقعا مشکل هستند درک کردن اونا
بدون تقلید کردن به یک مجتهد هر که امکان ندارد دسترس نمی‌شود. بسیار مشکل است. از همین خاطر خطیب بغدادی فرمود که فروع عبادات باید تقلید کرده شود. مردم باید که با بزرگای خود تقلید کنند. این چند مثال از قرآن بود. حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم را شدن است. مثلا در لفظ حدیث بعضا تعارضات می‌دوید. در حدیث صحیح اومده است، حدیثی که در سنن اربعه روایت شده است، در سنن ابو داوود، سنن نسائی، سنن ترمذی، سنن ابن ماجه و اسناد صحیح امام احمد روایت شده است. از صبره بنت صفوان رضی الله عنها که از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روایت کرد من مس ذکره فلیتوضا. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت هر شخصی که ذکر خویش به دستش مسواک کرد به دستش نبینید باید از سر اینا طهارت کنه وضو بگیره. حدیث صحیح است. باز در همین سنن اربعه با اسناد صحیح یک حدیث دیگر روایت می‌شود که از رسول الله صلی الله علیه و سلم یک مرد سوال کرد یا رسول الله ما ترى في الرجل مس ذکره بعد ما یتوضا. پرسید یا رسول الله در حق مردی که بعد طهارت کردن ذکر خویش به دستش مسواک کرد چی بگویی؟ حضرت فرمود هل هو الا مضغة من او بضعة من. گفت آیا همون ذکر هم یک عضو بدن یک مرد است که شباکی ندارد. همون ذکر است که گوش هست مثل بینی است و یک مسواک کردن طهارت نمی‌شود. ببینید با کدامش باید عمل کنید. وقتی که مردم آفته حدیث عمل بکنید به خواستان کدامش باید اختیار کنید. مجبور است که تقلید کنید. پس حدیث باید به شورش کار بکنید. تقلید بزرگ مردای پاکیزه، مردای جوانمرد که نامهاشو با خط طلایی در تاریخ اسلام و تاریخ عالم ثبت شده است تقلید ما را یک اسم می‌گذارد و بعضی مردمی که فتنه‌گر هستند شیطان هستند در میان مسلمانان قسم به خدا در میان اکثر مسلمانان و همون فتنه‌گرایی و فتنه‌گریشون مشهور هستند. بسیاری مسلمانان اونا را قبول ندارند مجبور هستند به خدا ایراد کنند. در مجموع همه ما قلید هستیم برای این مجتهدان دیگه همه ما قلید هستیم. بعضی احادیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم که حضرت مجازان سخن می‌گوید. مجاز می‌فهمید. یعنی که حقیقت ظاهری نه و مجازش. خدا رحمتش کنه قدر ما در مسافر خبرگیریش رفت نورش داشت. او سایبک چی کن نورش بکنی؟ گفت ای مستی من. یعنی سخن مجازی است. ای مستی من. مقصد عقل نداری نمیفهمی که من بیمار هستم. اگر همون بیماری از شدت درد نورش بکنی. همه خیلی سخنها در احادیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم دیده میشود. از جمله آمده است پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم می‌فرماید لا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسقي ماءه زرع غيره. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفته است حلال نیست برای شخصی که دعوای مسلمانی میکند دعوای ایمانداری میکند که زراعت یک کسی دیگر آب دهد. یک غرض از زراعت آب دادن این است که حضرت نهی میکند آمده خدشه که زنهای معصارت رابیده حامله را ما بودو وطی نکنه خطیشون نزدیکی نکنه. آب دادن به این معنی آمده است. این حقی شخصی که زبان عربی را بدوند از علم استعاره و مجاز و دیگر خبر نباشد در میجاز از جهالت نمیخواد. واقعا یک ایده از همه محادثات عوادت در همه جهالت نبوده بگیر. علامه ابن جوزی در کتاب تلبیس ابلیس همین را آورد از خطابی که یک ایده جاهلا وقتی که حدیث شنیدن بعد میگن چند روز مولو خاطب رشتن که برزن موز خطاب را آب ببستیم آب تجاوز میکن در زمین همسایه ها ما این رو گناهگار شدن دیگر نه این تا در دست میمونید.
پس این مردم این علمی دقیق است، این علم مشکل است. در این مسئله امام خطیب می‌فرماید فهذا يجوز التقليد فيه بدليل قوله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. در این مسائل میگوید تقلید کردن جایز است. دلیلش چی است؟ دلیلش قرآن، دلیلش سخن پروردگار بزرگ ما که میگوید فاسألوا اهل الذکر، از اهل ذکر از علما سوال کنید اگر چیزی نمیدونید. در مسائلی که آگاه نیستید و خبر نیستید از مشتریان پیروی کنید، تقلید کنید با اونا. ولأنه لو منعنا تقليد في هذه المسائل التي هي من فروع الدين لاحتاج كل واحد أن يتعلم ذلك بنفسه. زیرا میگه اگر بود در این مسئله ممکنه که با کسی تقلید نکنه، برای هر یک فرد مسلمان واجب میگردد که همین فروعات همه مناسب کنه. مجبور میشود که تمام کار و زندگی از ترک کنه و دست به همین فروعات زده. و فی الایجاب قطع المعایش و حلاک الحرف و المواشی. وقتی که مجبور میشوند در این صورت دیگر معیشت ها خط میشوند، مردم از کار و زندگیشون میمونند، آیسته آیسته دیگر زمیناش شکار مقرر میمونند، آیسته آیسته مثلا مال خوب و مال کلان همش به علف و بیکار که ماندن همه حلوک میشوند. یک گرسنگی شدید بالای سر مسلمانان میآید، مسلمانان دست دیگری کشان میشوند. و ببینید مردم چقدر عقل و فراست دارند تا فکرها را اندیشه میکنند. یک جانی را که اون هیچی سواد نداره گفته که تو سند دلیل حجت شعار پیدا کن، بعد مثلا عبادت کن، نماز کن و دیگر مجبور است که همه کار رو باشه کنه. یک حاجی رفیق داریم خدا همشه درست کنه، گفت این یک مکر دستیسه نوردی بنی اسرائیل است، همون یهودیای بنی اسرائیل. شیش فکر کردن که چرا من مردم مسلمان از دنیا دور بگذاریم، بعد برای سرشو سلطه خدا حکومت خدا جوری کنیم. آنها خیلی ویران را پیدا کردن که تقلید حرام است. هر کس باید این دلیل را حجت از قرآن و از حدیث بیاورد. ای مردم، علما اکثریتش امکان دارند که از قرآن و از حدیث حجت را پیدا کنند. به اشاره علما است که جمعی کنید. این چیزا غلط است. والله یحکینا و مکری از این را پیش گرفته می‌دهد. دیگه طالبین مهدی مسعود جایان که اما علم پزشکی خیش حسرت نه که ما رسول الله و منفعتش برسد در نصرش کتاب بخاری دلیل خوب نیستن کنش که با عقلش میگیرن. دیگر جایان که انجینر و کار خیش مشغول شود، کشاورز و کار خیش مشغول شود، تاجر و کار خیش مشغول شود، به سعادت و عقلش میدلیل نیست. عادت برابر توی یونیستی حقوق شناس هستی، ای ناجوان مرد، تو برای مسلمانان کمک کن، تو چی فیده نمی‌کشی؟ تو موافقی همون تخصصی خودت کار کن. حقوق مسلمانان را نگذار که پایمال کنن. از روی قانون‌های جاری دولتی حقوق مسلمانان را، حقوق مساجد را دفاع کن. انا این عملی خیلی میشود، نیک میشود. تو وقتی به سعادت تاجری، تجارت داری، پول بسیار جای آن که این کتابای فیلتر را چاپ کنی، جای آن که این دیسکای معلومانه را با پول خود نشد در بین مردم به پول من کارخانه بسا 3-4 نفر از صاحب کار کن، مردم محتاج نشوند بررسی و بقیت روحان ندارم بشو در همیشه در من دیزن و فرزندشون یک کار پیدا کرده تمامه، اما کار کجا میموند؟ همه در بودن تاجر بازار کابل دعوا دارد که دلیل کو شدت این را بزنی. بعد وقتی به سعادت اوخه و دلیل هم بود کامپیوتر بفهمی وقتی فرش شده از دلیل تو شایی عبله جوری دیگه دارد از همون رویحت بکنم. ای به سعادت اوخی من هم مرد همون اصلاحی حدیث فرایی که بیان کنم تو تحریک هم مرد بدونی تو نشناسیش و برای مسلمان قولیه که اون ملون نباشه قولی نباشه
تخصصی همین کار را نداشته باشه چی لازم است؟ دانستن اینکه شاعر را حمله کرده است، سفیان ثوری مدرس شده است، ایسر دونه تا کسی من بکاری را بین استانبول. این هم عاقبتش. جای آن که تنبله‌ها را دستگیری کنند، جای آن که سگیرخانه‌ها را با پول و با طعام و با خوراک تعلیم کنند، هزار همون ایستگاه یک سکرچه مردمی را که به حمیت بازی برای مسلمان‌ها یک تیم کوچک پایدن آورده است، انتشار دانستی است. قسم به خدای عمل یهود است. خیال میکنم که به همین رفتار و به این کبار آبروی حضرت ایشان میکاسته باشد. سنگی بدگوهر اگر کاسه زرین شکند، قیمتی سنگ نیفزاید زهر کم نشد. او کاسه زرینه، حتی اگر بشکندش قیمت کیلو کم نمیشه. کیلو اگر تک بگردم آیا من فایده اما این به شرفا را بگیره ایست که با که یک کار ایش کنه میکنه شو که بهتون قصی میکنه لیکن یک کار قسم با خود را قبول کرده است. انوی بیطرفی مردمی ما، به اعتنایی مردمی ما، نااتفاقی و نااهلی مردمی ما، آیا به شرافت آورده دیسته بگی در سرش بزن ولا دو سه نفس همی کار کنم دیگر تکرار بوده شده جرعت نداری در پیش شرطونه بشکن دیسته را زمین پردم یه همراه میکنی فیچی بسر باشد و یه سرکی نگرد از سرکی یعنی حرف نشه شما بکار داره اینا رو که باید فیلم امروز همه مردم از کار و از زندگی اصلا من کردیستن که شما چند من خطاب بزنیم شما چند به حدیث بزنیم انشاءالله مفسرات داریم الحمدلله محدثات داریم الحمدلله علما و وعظا داریم در کار اگر مشکلی احمد مراجعه کنه جواب سوالتون رو میدن یک سعادتش این کاری شرکی است اصلا نمیبود کتاب صحیح بخاری را به خط کلیدی خوانده است در اونجا حدیث اومده است از حضرت عثمان روایت می‌شود که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود اگر شخص با زن خود جماع کند با زن اگر انزال منی نشود یعنی هم آب منیش خارج نشود برای او غسل فرض نمی‌شود اما طهارت وضو کنه کافی است. همه را فتوا داده کش از دقای من همه رو فهم می‌کرد غسل در کار ندارد اگر انزال منی که نمیشه است طهارت می‌کنه کافی نه. قرآن که با اجماع علمای اهل سنت و جماعت حدیث منسوخ است اون نسخش در همین صحیح بخاری آمد از خواهی برای ایان فرمیدن از علم برخوردار و برابر بندر کن مردم با چی میکشن مردم این به سعادت و خلق و کجا کشیده سیرد برای مردم دانستن همه این جرد تعدیل لازم نیست. قسم بخدا دهقانی که در کار خودش مستقیم است در زمین خودش محنت میکند منفعت فایدهش از برای مسلمان ها از همه قالیمای فتنه‌گر جاهل هزاران مراتب بالاتر است. فراموش نکنید کارگری که به کار خود مشغول است معیشت خانوادان خودش آماده میکند بر مسلمان ها زیان و ضررش نمیرسد نماز خودش میخواند فرایض انجام میدهد والله از حلال این مولدی‌ها را بالاتر حجت نیست به فهم بسره بیو نداده بچه‌ها را به حد گرم کردن که تلفن میکنن دولت فرام مثلا دلیل داره بگو بگو دلیل داره باز من دلیل از اون مونده یادی تو بگو نه مونده آقا را همه مونده مخالف کشتیم مخالف تقریب قبول کردن لفظی همه قولین متبعین است که یکون حجت دلیل طلب کردن این را فراموش نکنید. حضرت مولوی را نظم می‌کند بفرماید اون یک نحوی و کشتی در نشست روح و کشتیبان نوادان حق پرست گفت هیچ از نحو دانی گفت لا گفت نیمی امریکا شد بفرماید در مده در کشتی در زمان سوار میشه این نحوی است ولی علم نحو
عالم گراماتیک زبان عربی. بعد اون بیچاره ملا هزارگان سوال میکنه، میگه از علم نحو هیچ خبر داری؟ علم نحو میگه گفته هی بچه علم عمر تبیه زرده یا عمر بسیمه علم عمر تبیه دل شکسته گرش کشتیبازی تا لیک آن رماند خاموش از جواب. بیچاره دیگه ازش پیدا شد، دماغش سوخته بگه جوابی اول هشی به توقیش نمید. باد کشتی رو با گرداب فکرم گفت کشتیبان بدان رحمی بلند هیچ دانی رو آشکار کردم بگو. گفت نه از من تصفحی مجود خدرت اخبار تو گرداب دست زورت میرو در گرداب میمانده گرداب رو میدویم در خوبش بود ببرم. وقتی که در گرداب بردینن ملاح و همه مردی نحوی و تکرر مراجعه کرد گفت برادر تو آبوزی کرده بدونی؟ یه خبر قایمم شاید چکار دارد آبوزی تو؟ گفت کلی عمرت نحوی فناس زان که کشتی رفت در گرداب پاس خواب در سر مو فدره دیدارم بقی اومد آبوزی را که نتونی باید کشته باورده اجابه بتونی. آن حضرت نصیحت میکنم فقه نحو صرف در کمامت یا به عیار شیعه این قبول نبید اسلام هر کدومش به جای خودش جایز است، هر کدومش به جای خودش واجب است. قسم به خدا یک جهادی را که یک مسلمان به اسلام اما محیط خدا و رسول الله میکنه از عمل هزار طریق علما نه فقط یک علما دیگر علما شما اولوتر و بهتر است. برای در مکر دسیسه دیگه دوباره نشده. هر کس باید کاری خیچه کنه، هر یک عمل متخصصی خیچه داره. ببینه اگر شب یک بیماری سرایت کرد به ما نزد متخصص میریم پیشی دختر میبره. اگر فرضاً یکون آلات زرگری با ما در کار شود نزد همه جوابی فروش میریم پیشی بزرگی نمیریم پیشی سبزی فروش. هر کس در کاری تخصص داره، همون تخصص میتونه به همون تخصصاش باشد. هر کس که دست زده چنده این هم یک فکر ایجاد میشه خلاص. پس در مسائل فروع باید که ما بزرگان تقلید کنیم. آیا تقلید یکان دلیل شرعی دارد که ما ادعا میکنیم که باید تقلید کنیم؟ باید در صورت نشاط حجت دلیل از شریعت باشد. ادله شرعی چهار هست: قرآن، حدیث، اجماع امت. چهارمش که فرق است که اصل نیست، قیاس بیشتری نیست. معارف هست و با قرآن نظر کنیم. آنچنان که در برو ذکر کردیم خطیب بغدادی مثال اول از قرآن که به دلیل همین حمل خدا تقلید شرعی جایز است. خداوند از ضمن آیه از آیه‌های سوره نحل می‌فرماید: استعیذ بالله فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. ای مسلمان سؤال کنید از اهل ذکر، از علما چیزی را نمی‌دانید از خود کنید. در قرآن آمده است که خدای متعال می‌فرماید: اولئک الذین هدی الله فبهداه مقتدی. دوستان خدا، انبیاء الله، بزرگانی هستند که خداوند ایشان را هدایت کرده است. پس شما نیز ای بندگان خدا به هدایت اونا اقتدا کنید، پیروی کنید، تقلید کنید. این آیات قرآنی است. در قرآن صراحتاً آمده است در ضمن یکی از آیه‌های سوره توبه: استعیذ بالله فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. خداوند میگوید کلی مسلمان‌ها که نمیتونن هم از علم بروند، هم از علم بروند، تمام کارها ضایع میمونند. هم اگر علمجویی روند دولت و دشمنان خراب میکنند، دولت و دشمنان ضبط میکنند. اما خداوند میگوید که چرا از هر یک قبیله، از هر یک خلقی، از هر یک گروه مردم یک عده خارج نمیشوند از برای تعلیم علم، از برای آموختن احکام شریعت، تا اینکه بعد از برگشتن مردم خود تفسیر خدا را در دلشان جا کنند، از احکام شریعت واقف سازند.
شاید که مردم ترسه یوبند پند بگیرن. ببینید همه آیت صراحتاً بر جواز تقلید شرعی اشاره میکنه. آیه صریح است. از احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست دلیل‌های زیادی در دست داریم که پیامبر صلی الله علیه و سلم مردم به تقلید صحابه‌های خود دعوت میکنند. اختلاف کردن پیش صحابه را بر مردم امر می‌فرماید. یک حدیث است امام رازی روایتش کرده است، واقعا حدیث ضعیف است اما شواهد زیاد دارد. حدیث زیادی هستند که یک قوت میبخشند. حضرت فرمود اصحابی کالنجوم فبأیهم اقتدیتم اهتدیتم. گفت صحابیای من ستاره ها را میمانند، مثل ستاره هستند. هر کدام از این صحابه شما اقتدا کنید هدایت بیابید. یعنی تقلید و صحابه را پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده است. در بعض روایات اومده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم از میان صحابه ها با شخصای مخصوص معین کردن ذکر میکرد که بقیه تقلید کنید. در حدیث است امام حاکم در المستدرک روایتش میکند و امام ذهبی در تلخیص تصحیح کرده است حدیث. از صاحب سیر رسول الله صلی الله علیه و سلم حذیفه بن یمان سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول اقتدوا بالذین من بعد ابی بکر و عمر واهتدوا بهدی عمار وتمسكوا بعهد ابن ام عبد. پیامبر خدا بعد از سر من با این دو بزرگمردی که بعد من در فضیلت قرار دارم، یعنی به حضرت ابوبکر و به حضرت عمر اقتدا کنید. از هدایت‌های عمار بن یاسر رضی الله عنه استفاده ببرید، منفعت ببرید و چند به عهد عبدالله بن مسعود بزنید که این فقیه امت است. فتواهاش استفاده ببرید، چند بزنید به قولش. همین مرد صالح بزرگ امروز این به سعادت ها میگن که فلان کار فراموش کرده است، فلان کار فراموش کرده است. عبدالله بن مسعود فراموش کرده است که در وقتی هر تکلیف رفتی یادن کردن رسید. همین به سعادت شخصی را که پیغمبر این صفت را بگیرد فراموش میگیرد. در صحیحین آمده است الله از مسئول میکنه به سعادت. در صحیحین از ابو موسی اشعری آمده است که گفت لا تسألونی ما دام هذا الکبر فیکم. ابو موسی اشعری مزارش نداره چقدر بلند است. گفت مادام که همین بزرگمرد این عالم متبحیر یعنی عبدالله بن مسعود در میان شما هست، مرا سوال نکنید، از این مرد سوال کنید. امروز این عالم فراموش‌کاری شده است. در احادیث صحیح پیغمبر آمده است، امام ابو داود و امام ترمذی روایت میکنند از عباس بن ساریه صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم حدیث دراز است که جای لازمش بگیریم که حضرت فرمود فعلیکم بالسنة و سنة الخلفاء المهدیین الراشدین تمسکوا بها و عضوا علیها بالنواجذ. گفت ای مسلمان بر شما سنت من رعایت سنت من پیروی سنت من و سنت خلفای راشدین هدایت کننده حضرت ابوبکر و عمر و حضرت عثمان علی رضی الله عنهم را چند بزنید با قول اینها حتی بازندان ها تو میگیره که کسی شما را دون نسازد. مگر همین دعوتی به تقلید نیست؟ دعوتی به تقلید است. حضرت حتی صحابیاش را ترغیب میکرد که اجتهاد کنند. مثلا در قولی که از قرآن یافته نمیشود یا از حدیث پیدا کردنش مشکل است، با قیاس بر رأی خود اجتهاد کنند. از حضرت عبدالله بن عمرو امام بخاری روایت میکنند اذا حکم الحاکم فاجتهد ثم اصاب فله اجران. وقتی که اجتهاد میکنند حاکم نگوید قول را استخراج میکنند، اگر قولش درست باشد که خطا باشد تصور.
فله اجر. اگر بگوید اجتهاد کرد خطا کند در اجتهادش یک ثواب میگیرد. معنی همین تعلیم پیغمبر صلی الله علیه و سلم و اجتهاد و فتوا دادن ندارد. پس بر همون اجتهاد مردم تقلید میکنند. در حدیث اومده است یک عده از دوستان و شاگردان حضرت معاذ بن جبل که اهل حفظ بودن حدیث روایت کردند ان النبي صلى الله عليه وسلم لما اراد ان يبعث معاذا الى اليمن قال كيف تقضي اذا عرض لك قضاء. میگویم پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که خواست معاذ بن جبل به سوی یمن فرستاد گفت یا معاذ تو رفتی تو نماینده ما هستی، تو نماینده دین اسلام هستی، اگر یک حکم را پیش تو بیارن چنان حکم میکنی؟ حضرت معاذ گفت بکتاب الله عقلی بکتاب الله موافق قرآن خدا گفت حکم میکنی. حضرت فرمود فإن لم تجد في كتاب الله تو گفت اگر همراه در کتاب خدا نیابی واقعا بوده که قرآن تمام علوم در خود گرفته است، اما او را درک کردن مشکل است. او را دریافتن فهمیدن که همون مضمون است، همون موضوع است، مشکل است و هر کس میرسد نمیشود. پیغمبر مگر فرضاً در کتاب نمیشه چیکار میکنی؟ قال فبسنة رسول الله صلی الله علیه و سلم. او در این صورت به سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل میکنه. احادیثی تر استفاده میکنه. حضرت دو سوالش کرد فإن لم تجد في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا في كتاب الله گفت یا معاذ اگر فرضاً این را تو نه در قرآن بیابی و نه در احادیث پیغمبر در اون صورت چکار میکنی؟ ببینه پس این سنت ها هستن. پس این ادعای جاهلانی که غیر قرآن و حدیث با باشه لازم نیست، حالا این یک فتنه است. حضرت معاذ بن جبل در جواب فرمود اجتهد برأی ولا قال. گفت بر رأی خودم اجتهاد میکنی، قیاسش میکنی باید مثلا بیان فتوا میکنی ولا قال. در سعی کوشش کردن ذره سهل‌انداری نمیکنی، کوشش فقط میکنی. وقتی استخاره گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم در دست مبارک در سینه معاذ گفت الحمدلله الذی وفق رسول الله لما یرضی رسول الله صلی الله علیه و سلم. حمد و ثنا پروردگار را که فرستاده پیغمبر خودش موفق کرد از سخن که پیغمبر راضی کرد، سبب رضای خاطر رسول الله صلی الله علیه و سلم شد. یعنی در مجموع پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای مردم یمن رضایت داد که از مذهب معاذ بن جبل تقلید کنند. واقعا همین است. بعد از وفات جناب صدر عالم در میان صحابه پیغمبر بعضی بزرگمردانی که علمشو بیشتر داد فتوای بیشتر میدادن، بعضیش بودن که کمتر میدادن، بعضیش بودن که اصلا فتوا نمیدادن، مجتهد نبودن. صحابه پیغمبر که بهترین ایش اومد و بینه اصلا همه کردن مجتهد نبودن. عملا بودن که آقای ما قرآن و حدیث کفایه میکنن، بلکه رجوع و قولی بعضی از برادراشون میکردن، اونایی که متبعیر بودن، علم بیشتر داشتن. علامه ابن قیم جوزیه در کتاب دارد با نام اعلام الموقعین در اونجا بیان میکنه، میگوید اهل فتوا از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم همگی 130 چند نفر هستند. شما تصور کنید از 10,000 اگر 100,000 نگید شماره به نیوان زیاد صحابه پیغمبر از 10,000 صحابیای پیغمبر صلی الله علیه و سلم 130 چند نفر فقط فتوا دادن خلاص، دیگر نشونید دیگر رو بر قول اینا مراجعه میکردن، از اینا فتوا بپرسیدن. صحابی پیغمبر که صحبت پیغمبر رو دریافت است، صحابی که پیغمبر وصفش میکنه، تعریف توصیفش میکنه که خیر الناس قرنی، بهترین مردم فاضلترین مردم عصر من است. وقتی که اکثرش اهل اجتهاد نبودن
این مردم به سعادت امروز و این بی‌فراستی و این جهالت و این نامستقیمی شو که در هر یک شمال وزیرم حرماناش ندیدن بگیرن یک طرف بگردن این احوال اینا چی هست؟ اینا چه حقوق دارن؟ چه حقوق معنوی دارن که دعوی اشتباه کنن؟ اصلا بطور اینا کودک هستن در جا دارن. اما که 7 نفر از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم کثیر الفتوا هستند. فتواهای زیاد دارند. حضرت عمر، حضرت علی، عبدالله بن مسعود، مادر نام عایشه، زید بن ثابت، عبدالله بن عباس و عبدالله بن عمر رضی الله عنهم. اما 7 نفری که حرکاتش واقعا فتوای زیاد است میدونن. تقریبا از 13 تا 20 نفر شخصی هستند که فتواشون میمونه است. باقی مانده اون زیاده از 100 نفر دیگرش در حیات یک بار یا شاید 2 بار فتوا داده باشه. زیاد نیست. صحابه پیغمبر از سخن رفتیست. صحابه پیغمبر مخالف بودن، تقلید میکردن. عجله تابعینا این مذهب چیزی ناپیدا نیست. مذهب در زمان صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم علیه بود. صحیح بخاری رو نظر کنید. از اکرمه روایت شده است ان اهل المدینه سألوا ابن عباس عن امرأة طافت ثم حاضت. مردم مدینه میگویند از عبدالله بن عباس رضی الله عنه که در مکه نشست سؤال کردند از زنی که در حج فرضی بعد طواف فرضی عجز بیند، یعنی که چیکار باید کند؟ یک واجب عظیمش مونده است طواف وداع. چیکار کنید؟ آیا منتظر ایستد در مکه تا زمانی که مدت حجش سپری شود بعد از طواف وداع کنه خارج شود، یا اینکه حق دارد طواف وداع آمده است مکه خارج شود؟ فقال لهم تنفر. حضرت عبدالله بن عباس گفت که باید خارج شود، بگوید. در جوابش گفتن یا ابن عباس لا نأخذ بقولك وندع قول زید بن ثابت. یک سری عباس گفتن ما سخنی را قبول میکنیم، ما با همون فتوایی که زید بن ثابت به ما داده بود به همون عمل میکنیم. پس مردم مدینه مخالف مذهب زید بن ثابت بودند. مردم مکه مخالف مذهب حضرت عبدالله بن عباس بودند. این مذهب یک چیزی ناپیدا نیست. برای بعضیش جهل مرکب که بدعت گفتن تقلید مذهب، نمیدانند که این تقلید مذهب به اصحاب نسبتش باید مرتب یا عقل فراست ندارند که کتابا را چکارتر نظر کنند که آخه این مذهب از زمان صحابه پیغمبر آمده ایستاده است. نظر کن در کتابها با تو بشناس که گویند هذا مذهب ابن عباس، این مذهب ابن عباس است، این مذهب ابن مسعود است، این مذهب ابن عمر است، مذهب علی است رضی الله عنهم. کتابا را نظر کنید. خود مذهب چی است؟ سخن از مذهب. مذهب قاعده مخصوص در علم اصول دارد. مذهب میگن هي طریقه مخصوصه في استنباط الأحكام العملية كواجب وفرض وسنة ومندوب ومباح ومكروه وحرام من مصادرها الأصلية. یعنی مذهب یک راه مخصوص است، یک اصول مخصوص است از راه ثابت ساختن احکام شرعی، از راه ثابت ساختن آن که فلان حکم فرض است، فلانش واجب است، فلانش سنت است، مستحب است یا مباح است، حرام است. با واسطه استفاده بودن از مصادر، از مصدرهای اصلی که عبارت از قرآن، حدیث، اجماع امت و قیاس است. مذهب نیست. چه مذهب تقلید می‌کنید؟ پس تقلیدی مذهبی چرا که ذکر کردن از زمان صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم آیسته اومدن می‌کنند. زیرا گفتیم که وقتی این مصادر اگر اصولی استخراج نباشه انسان نمیتونه که خودش درک کنه.
مثلا هیچ کس حق نداره دعوا کنه که هر آیه‌ای که در قرآن با صیغه امر آمده است دلالت به فرضیت میکنه. ولی کسی دعوا کنه روش اسیان میکنه. واقعا آیه‌هایی هستند که دلالت به فرضیت میکنن، اما آیه‌هایی هستند که دلالت به سنت بودن میکنن. در درازترین آیه قرآن آیه 282 سوره بقره آمده است. شروع میشه واستعیذوا بالله یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى اکتبوا. خداوند امر میکنه که ای بندگان مسلمان، ای مؤمنان، وقتی که به شخص یک قرضی را میخوانه به مدت دیگه اما را بنویسه، قیدش کنه، زمان خط بگیره، قید کنه، به قید پس نکنه. وی دلالت به فرضیت نمیکنه. مشاهد بود محبوبه مشاهد میدونید که اگر رفت مراجعت که قرض بوده طرف کنید که بنویسید. این بس سنت بودن است. برای اون که ما برو خیانت نکند، خیانت برو نصیحت کرد ایسایی که حکم به فرضیتش کامل نمیشه. خداوند در قرآن فرموده است به صیغه امر و اذا حللتم فاصطادوا. ای مسلمانان وقتی که حلال شدید، وقتی که عشقتون خلاص شد، از احرام خارج شده، پس عید کنید. ولی معنا ما نداره که عید احرام که اومدی برای حیوان نباشی سعید کنید، بلکه اینجا دلالت به اباحت این کار میکنه. برای شما دیگه امکانیت داره، اجازه هست که شما سعید کنید. سعیده که شما در حالت احرام مثلا از اون محروم بوده، برای شما اکنون اجازه داده شد که همون سعید کنید. پس این را اگر طبق اصول مذهبی نفهمید، از کجا میفهمید؟ چی هم میفهمید؟ و یک دعوای شکاری کار میشد است. اصلا با خدا یک فتنه‌های نوبتی هستند. از این خاطر برادرای عزیز باز تأکید میکنم، علاج واقعه قبل از وقوع است. شاید که ما را بگن که بسیار سختگیر است در این مسئله، اما من میدونم که عاقبت این کارو به چی میانجامد. دلم گواهی داده است. زیرا که همین سینریایی که از رفته بسیار شباهت دارد و همون سینریای سوره 80 ما با چشم خود دیدیم آخرای 80 که چینا شد، چینا مردم گمراه ساختن، چینا مردم در ضد همدیگر شور آنیدن، چینا خون مردم ریخته شد. زیاده از 60,000 مسلمان تاجیکستان شهید شد. همون کارو بسر میاره از اون سختر. بسیار احتیاط کنید. این نوجوان مردا به خاطر مال دنیا، به خاطر ثروت دنیا، به خاطر عزت دنیا خاک در سرشون که نقشه های پلید رذیلانه صهیونیسم بین المللی را میخواهند که در اینجا پیاده کنند تا مسجدها باز خالی شود، تا اینکه مردم با از نام نماز ترسند، تا اینکه با مردم در کیسه‌ش یه خواهان ندیدن خطرش کنند. همین کارها ندیده بودیم. پس امروز که حالی زیاد نشیدیم، ولی امروز امکان اینا را بازداشتن نخواهید. از هر کدوم محترمانه خواهش میکنیم نگذارید که در مسجد را بکنید نکنید. هر مسجد هسته دعوتی نه همین حساب آدم دارد. خدیش و صحبت بزرمونه که برادر امروز عملی تا عید سعادت، عید شرافت سبب نزاعی بین مسلمانان شده. ما تو از نماز معنی میکنیم از مسجد، اما بیا من گفتن امروز سنت است، پس گفتن شما سنت است، رفعیتای سنت است، رفعیتای هم سنت است. بیا با سنت رو موافق مذهبی با نماز بخون و الا بدبخت مطمئن نمیگذاریم که تو باید سفید نشن. شما ببینه کودک‌ها این کودک مردم شما خلیل است، ببینه که یک ایده با آواز بلند معرضده آمین میگوید و با تمامی صدا نمایشگرانه و اللهی این کار اگر از برای خدا میکردن من سخن نمیگوشم. این برای خدمایی و برای فیلم انگیختن میکنم. بشیانه در پیش ما مصلحت خوب بگذاری نگذارش میباد بکرارم. من همون ملاغای را که مصالحه کاری کردن احراش ندیده استم که بشانه در میمار شیستد یک استعادتی به فراستی به سواد میخیزم میگه تو فیلم میکنی تو به سواد جانبی همون ملاغ. چرا؟ زیرا که در وقتش پیش رو همه گرید سر این چشمه شاید گرفتم و بیل چپار شد نشاید گذشتم و پیش آب چشمه را در اول و بیل گرفتم بشد
اما وقتی که کاش شده حفظ شد دیگه در بالای فیل خودت اشتغال میتونی. اگر شماره اینا 1000 شود ببینید چقدر ما به شرافت اکثریت رو دیگه غیرت جرأت نداره. اگر بازی سر اینا رو نگیره، اگر شماره شو 1000 نفر زیاد شود شاید که برای خیلی شدن میدان مرکزی بزنن و بعد همون صحیح لیستای بین‌المللی در اطراف بیاد که بخواد مشارکت پایگاه نکنه ما حق طلب میگیریم. اما کاری را که در اوکراین نشید در اینجا مسئله اسلامی انجام میشه. مطمئن باشید. متاسفانه وقتم تمام شد. انشاءالله در این موضوع بودیم که مفصلا صحبت بگیریم. زیرا که امروز رفتار کردار این طایفه باعث نگرانی جامعه شده است. امروز پیشواهای ما را سربچه‌ها سمت رسیدند. عیب شرمندگی است اگر ما خاموش باشیم. همه در این کار مسئول هستیم. این فقط در ذمه ملاها نیست. من گروه جوانای شرافت را دیدم که بیچاره ایمانشون مصطفی درمان کردن برای که شما فکر ایجاد نکنید. سگ باید از هر طرف قبیله سیام مصطفی را بیست من جوان شیشتی نکش صدا بلند نکنم. اساس که مصطفی چکار بیاید ای به حمیدان گفت اومده فرزم همون ملات را پیش شدن بکشیدم همون خیلی قرآن نیستوده. این راز شرمندگی است قسم با خدا. انا این بیطرفی بود که تا نیستم دشمنای اسلام که مسلمانای مملکتی ما را بخون بکشم بابر را در کشی بکشم. از همین خودی نگذاره که این فتنه از در اینا ایجاد شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.